بسم الله الرحمن الرحیم. عید معنویت ماست ماه مبارک رمضان، جشنی به پاس در دلهای مؤمنان که مهمان خاص خداوند متعال میشن. ما در این رمضان عزیز اوج محبت خدا رو به خودمون میبینیم و باید بیشتر از این که در اندیشه محبت به خدا باشیم، غرق محبت خدا به خودمون باید باشیم، غرق لطفی که خدا به ما داره و اینقدر شرمنده و شاکر باشیم که عباداتمون در ماه مبارک رمضان سرشار از احساسات و عواطف در اثر این دو ویژگی باشه. شاکر باشیم از این همه لطف خدا و شرمنده این که نمیتونیم پاسخ پروردگار عالم رو بدیم. شاید خوب باشه که ما در این ماه مبارک رمضان برای گرفتن در خانه خدا نریم، برای پاسخ دادن، برای ابراز شکر از درباره آنچه که خدا به ما تاکنون داده است در خانه خدا برویم. خیلی ها طلب مغفرت میکنن، خوبه، حاجاتشون رو میخوان، خوبه، آینده و عاقبت به خیری میخوان، خوبه، ولی یادمون باشه مثل دعای عرفه آنچه بر ما واجب تر است شکر آن چیزی است که خدا به ما داده است. لئن شکرتم لازیدنکم. طبیعتاً اگر این شکر در ما جاری بشه همه آنچه میخواهیم هم فراوانتر به ما داده خواهد شد. ماه مبارک رمضان اگر شاکرانه عبادت بشه اون وقت همه دنیا خواهند دید مسلمانان و مؤمنان با نشاط‌ترین مردم روزگار هستند. ما در اعیاد هم روزه میگیریم. این روزه چگونه نشاط آور است، این رو باید به مردم جهان نشون داد تا اونهایی که اندازه گیری میکنن میزان نشاط جوامع رو بیان نشاط جامعه اسلامی و جامعه ایمانی رو اندازه گیری بکنن و ببینن هیچ جامعه‌ای نشاطش به مؤمنان به ویژه در رمضان نمیرسه و بعد مؤمنان در این ماه مبارک رمضان در هر ماه به اندازه یک سال توشه برمی‌دارن از شکر و شادی، از نشاط و حیات. و ما در ماه مبارک رمضان در کنار اذکار دیگه، دعاهای دیگه، خیلی برامون لازم هست که یاد حضرت ولیعصر ارواح الله الفدا کنیم. به ویژه شرمنده او هستیم، به ویژه شاکر نسبت به محبت او هستیم که برای ما دعا می کند. شرمنده او هستیم که با این همه ادعا و دعوت هنوز نتونستیم قربت حضرت رو برطرف کنیم. شرمنده او هستیم که نتونستیم ادعای خودمون رو به مردم جهان ثابت کنیم، به فرزندانمون ثابت کنیم که ما حاضر به یاری حضرت هستیم. هستن کسانی که لیاقت یاوری حضرت رو دارن ولی ظاهراً از همه ما نپذیرفتن که حضرت هنوز پشت پرده غیبت هستن. ماه رمضان یک ماه امام زمانی است. ماه رمضان ماه عبادت هست، اما در رأس این ادعیه ماه مبارک رمضان شاید بشه دعای افتتاح رو ذکر کرد که دعای افتتاح تقریباً 1/4 اختصاص داره به یاد حضرت ولیعصر ارواح الله الفدا و نکاتی در این زمینه که بسیار نکات بلندی هم هست. ای کاش هر شب بتوانیم در این ماه مبارک رمضان دعای افتتاح بخوانیم و یاد حضرت ولیعصر ارواح الله الفدا رو زنده کنیم. اگر ما نیمه شعبان رو شب مناسب حضرت ولیعصر ارواح الله الفدا میدونیم به دلیل میلاد شریف ایشون، به همون میزان از یک جهات دیگری ماه مبارک رمضان رو به ویژه دهه آخر رو باید ماهی
متناسب با نام و یاد حضرت ولی عصر ارواحنا له الفدا بدونیم. شبهای قدنامه اعمال ما به دست ایشون میرسه، امضا میشه. دهه آخر، دهه اللهم کن ولیک الحجه، این دعای با عظمت هست و ما هرچه میخواهیم از خداوند متعال به قلم امام زمانمون ارواحنا له الفدا، به مدیریت ایشون، به ولایت و سرپرستی ایشون به ما عطا خواهد کرد. انشاءالله خود حضرت ولی عصر ارواحنا له الفدا از ما شفاعت کنن تا ماه پرنشاط و مهدوی پیش رو داشته باشیم. از همه مؤمنان التماس دعا دارم.